امشب شب قدره، امشب شب رازه، امشب شب ابراز نیازه. رو زمین نباش و پر بزن تا معراج، امشب در آسمون بازه، امشب در آسمون بازه. شادی دل حضرت زهرا همرنگ با اهل عرش اعلی. آماده بشید برای عیدی، دستا رو بیارید همه بالا. ای گل نرگس، ای گل نرگس، بیا ای گل نرگس.